سلام علیکم یا ملت مظلوم، یا ملت اسیر، یا ملت همیشه در بحران، بلا مصیبت، هر روز یه بلا، هر روز یه گرفتاری، سقوط هواپیما، زدن هواپیما به اشتباهی، زلزله، هزار تا درد دیگه. آی آی خدای نگاهی به مردم ایران کن، نکنه مردم ایران رو فراموش کردی. روحانی گفته قدم اول جبران حادثه سقوط هواپیما صداقت با مردمه. روحانی تو خدا شما دیگر صداقت حرف نزد، صداقت خندش میگیره. امان از این رد صلاحیت ها. نگاه کنی مملکت چه خبره که خود روحانی میگه بگذارید همه باشن. چی باشن آمو؟ یعنی همین مجلس دهم فاسد ترین مجلس تاریخ جمهوری اسلامیه که 247 نفر نماینده ثبت نامی 90 خورده ایش فاسد در اومده. فساد مالی، فساد اخلاقی، قاچاق استعمال مواد مخدر. یعنی مجلسی چون مجلسی دهم که هیچ کاری به کار روحانی و دولت کشور نداشته باشه. پرچم آمریکا رو که همه میتونن آتیش بزنن. اگه مردین، اگه غیرت دارین، گیرین کارتای بچه هاتون آتیش بزنید. آی نکبت زاده، اون دست مسئولینی که نسبت نکبت زاده هاشون تو آمریکا و کانادا و جای دیگه دارن جفتک میندازن. روحانی گفته چرا از ادارات برا مردم کپی کارت ملی میگیرم؟ این کارت ملی هوشمنده دیگه، کپی مدارک از مردم نخوام. خب داداش تو رئیس جمهوری چرا همه چیو از ما میپرسی؟ چشم من دفعه دیگه رفتم ادارات میگم کپی نگیرم. وزیر آموزش پرورش تو سفر به سوریه گفته با توجه به تجربه ایران در بازسازی، بازسازی و نوسازی و تجهیز مدارس ها، ایران آماده است در روند بازسازی مدرسه های کشور سوریه. این خدا بابا تو سیستان و بلوچستان ببینید، تو خوزستان ببینید چه خبره. کجا دارید میرید؟ چراغی که به خونه نواز مسجد حرامه. راهکارای سداد بحران برای سیل و بدبختی اینه: هر جا دیدید آب میاد در برید. اگه توانایی بالا رفتن داری رو تیر برقا درختا برید. یه ساختمون مرتفع پیدا کنید، اونجا مستقر شید. فوتوفن قایق سازی رو از یوتیوب و گوگل یاد بگیرید و در نهایت منتظر گرم شدن هوا و تبخیر آب تو مناطق سیل‌زده باشید. این چند ماه واقعا از نظر روحی و جسمی خیلی خسته شدم. کاش میشد نماینده مجلس بشم. احساس میکنم بدنم به 4 سال استراحت مطلق نیاز داره.
میشه 1 هفته از تراژدی پرواز اوکراین گذشت. همه ما بدجور به هم ریختیم، عکسای پروفایل و استوری ها پر شد تسلیت، ابراز و همدردی برای 176 شهید هواپیما. ولی آیا تا حالا به تعداد کشته شده های سالانه تصادفات فکر کردید؟ عدد اعلامی خودشونه برای سال گذشته 28,000 نفر بوده. میدونی یعنی چه؟ یعنی 160 برابر کشته بیشتر از پرواز اوکراین. یعنی هر روز 2 روز که میگذره حدودا به تعداد پرواز اوکراین داریم کشته میدیم. ضمناً این 28,000 نفر عدد اعلامی خودشون است که قطعا خیلی خیلی بیشتر از این حرف مسئولین که قابل قبول نیست. همه چوخان میگم. جالب شد نه؟ حالا به این فکر کن توی این 28,000 نفر چقدر نابغه بودم. چند تاشون دانشجویه، چند نفر دکتر، مهندس، بچه، پیر و جوون وجود داره. خب مسئول کشتای تصادفات که همشون ناشی از خودروهای آشغال و جاده های داغونه کیا هستن؟ لطفا ساعتها و روزها به این فکر کن که با خونه چه کسایی هر روز داره جاده های کشورمون رنگین میشه. چه کسایی باید سقاسه خونه ها را بس بدن. چه فقر انسان را به سوی اعتیاد و فساد و فحشا و خودکشی سوق میده. از کودکان بیگناه و پاک و با استعداد و باهوش مجرم و بدهکار میسازه. باید میشه مردم به کارهایی دست بزنن که اگر فقیر نبودن حتی به فکرشون هم خطور نمیکرد. عواقب معصیت بار فقر بی انتها. جایی که فقر بیاد ایمان و عشق البین خواهد رفت. در واقع عاملین فقر پلیدترین و جنایتکارترین انسانهای روی کره زمین هستن. خدا نابونه تو کنه. ویروس جدید اومده، کرونا نمیدونم چیه. به خدا اگه ایران جای چین بود از مبتلایان به ویروس کرونا مالیات ابتلا به ویروس هم میگرفتن. در 15 سال گذشته بیش از 1300 میلیارد دلار درآمد ارزی به ایران سرازیر شده. یعنی 4 برابر رقمی که باعث جهش بزرگ چین از سال 1356 تا 1374 شده. چین الان شده دومین قدرت اقتصادی دنیا. ما رفتیم ده جدول. کجا آخر شده این پولا؟ چی شده؟ آخ نترسین ملت ایران. ویروس کرونا که چیزی نیست. ما ویروس بیکاری، تورم چند درصدی، بی پولی، فقر، فلاکت گرفتیم، زلزله و این همه مصیبت هیچیمون نشد. این ویروس کرونا خودش بیاد تو بدنمون به خدا افسردگی میگیره، خودشو میکشه. کشوری که از ویروس کرونا در امان ایرانه، چون دیگه با کسی رابطه نداریم. نه تیم‌های فوتبال میان ایران، نه هواپیمایی، نه توریستی. این همه از سحریم گفتیم اینم فایدهش ملت. همان از این روتون خیلی پر رویم به خدا. وزارت دفاع آمریکا پس از 10 ساعت تأخیر سرانجام اذعان کرد هواپیمای ارتش این کشور تو افغانستان
سال سقوط کرده که انگاری ما نمیدونیم. خودشون 72 ساعت میگفتن ما نزدیم، دروغ تحویلمون دادن.